درست است. پول باز بر شما میتونم اینجا. خب به نام خدا دوستا بحث و ادامه میتونیم. موضوع ما شما جیاری تنلنگ است که به نام جنریک راوت انکپسولیشن یاد میشه. جیاری دوستا به نام سایت تو سایت وی پی ان یادش میکنن، یعنی یک برانچ ما را با یک برانچ دیگه ما چی میکنه ارتباط میده. اما این وان سایت با وان سایت ارتباط میگیره، مولتی سایت با هم کامیونیکیشن کرده نمیتونه توسط این. با چی منظور؟ یعنی دوستا فکر بکنین که این راوتر از او اس پی است. این راوتر کی میشه؟ راوتر او اس پی میشه. این راوتر وان سگمنت ماست، این راوتر سگمنت دوم ماست. پس بین این راوتر و این راوتر ما چی نبال میکنم؟ از طریق نتورک او اس پی آی پی سگ میبخشین جیاری نبال میکنم و تنلنگ پل میشه، سایت با هم دیگه ارتباط گرفته میتونم. این آملان است، این قسمت آملان است، این قسمت آملان است و از طریق اینی پورت وان اینجا باز وان سگمنت است، با هم دیگه چی میگیرن؟ ارتباط یا کامیونیکیشن میگیرن که به شکل اینی اینترنت از دواسط این یک برانچ است، این دیگه برانچ است، یک هدکوارتر است، این برانچ است که واسه شما چی جور میکنین؟ جیاری کرییت میکنین. جیاری چی میکنه؟ یک ورچوال تنلنگ اینجا کرییت میکنه. داخل ورچوال تنلنگ دیتای توی به شکل سکیور چی میشه؟ اکسچنج میشه. ما در ابتدا گفتم برای وی پی ان تشریح کردم. الان جیاری چی میکنه؟ دوستا در اصل آی پی آی پابلیک چند است؟ 11.1.1 اینجا است، 11.1.1.2 اینجا است. متوجه هستین؟ حالا این سایت وقتی که به این سایت دیتا روان میکنه با سورس 11.1.1 با دستنیشن 11.1.2 دیتا چی میشه؟ سند میشه. اما داخل دیتا باز جیاری پرایوت آی پی می باشه که بازو پت است، هاید است. متوجه هستین؟ برای آی اس پی تنها چی رو نشان میده؟ پابلیک. برای آی اس پی باز این پرایوت نشان نمیده. این دیتا وقتی که به دستنیشن خود رسید، باز به دستنیشن وقتی که دید که دورا میخوای مرا میخوای، بازو جیاری رو اوپن میکنه. جیاری رو اوپن کرد میبینه که اینی پرایوت است. متوجه هستین؟ اینی پرایوت است. پرایوت دیگه چی داره؟ درخواست داره. کی کار چی میشه؟ خود وی پی ان میشه. دیگه چی گفته شده که جنریک راوت انکپسولیشن است و یک تنلنگ پروتکل است که دیولپ شده توسط خود سیسکو و حالا دوستا گفته then can be encapsulate the wide variety of network by اینجا گفته شده network layer protocols inside the virtuals. یعنی این پروتکل که است توسط سیسکو دیولپ شده و ما میتونیم وایدلی در سراسر دنیا رو چی بکنیم؟ استفاده بکنیم که مکمل معلومات درباره خود جیاری که است در RFC داکومنت 2784 تعریف میشه. این RFC را میتونید بخونید و در زمینه پوینت پوینت وی پی ان میگن که دو سایت هم دیگر با هم دیگر میتونیم توسط از وی پی ان چی کنیم؟ تنلنگ بکنیم. از دو سایت بیشتر تنلنگ نمیشه در جیاری که آور وان لنگ اینا چی میکنن؟ کار میکنن. خوبی از این چی است دوستا؟ خوبی از این است که در این قسمت گفته شده که کانکت میکنه دوستا ریموت آفیس آور اینترنت، یعنی ریموت آفیس های خودمون میتونیم توسط اینترنت با هم دیگر چی بکنیم؟ ارتباط بدیم. بله، لند سگمنتیشن ارتباط بدیم. در ضمن گفته آی پی ورژن 6 کانکتیویتی آفر آی پی ورژن 4 هم توسط این صورت میگیره که با نام ترانسپورتیشن زیاد میکنن. یعنی ما در لند سگمنت خود آی پی ورژن 6 داریم، در وان سگمنت خود آی پی ورژن 4 است. باز توسط جیاری ما میتونیم که 6 از طریق 4 اکسچنج بکنیم با برانچ دیگه. فکر بکنید اینی آی اس پی هستیم، اینی قسمت یک راوترک ما ماندیم. اینجا آی پی 2001 به طور مثال 2001 کالن چند استفاده کردیم؟ کالن 0/64 استفاده کردیم. یا ورژن 6 است. اما در این قسمت آی اس پی ما 11.1.1.1 چی داده؟ آی پی داده. و در این سایت دیگه هم آی اس پی دوستا اومده اینجا به ما مثال 12.1.1.1 اینجا آی پی داده و در این قسمت هم ما چند استفاده کردیم؟ آی پی ورژن 6 مثلا 2002 بازنشسته کردیم کالن چند 0/64. متوجه هستین؟ این ما میتونم که اینمی آی پی ورژن 6 خدا توسط تنلنگ جیاری از طریق آی پی ورژن 4 آی اس پی تنل کنم و این دو سایت با هم دیگر چی بتم؟ ارتباط بتم از طریق تنلنگ. این آی پی ورژن 6 آی پی ورژن 4 با هم دیگر کامیونیکیشنشون استارت میکنم که اینی ششم این شش پینگ میکنه که در کابل باشه، یه فکر کو که در هلمند باشه، یا این در افغانستان است، این در یو کی است. دو کشور دو ولایت مختلف هم میتونه بوده باشه. یا برعکس گفته دوستا که آی پی ورژن 4 آفر آی پی ورژن 6 تو 4 داشته باشه یا اس پی 6 داشته باشه. درست از وی پی ان کانکشن میگیره. دیگه آی پی ایکس نه دیگه پروتکل است که در لند سگمنت استفاده میشه. تو آی پی ایکس باشی اما وسط آی اس پی چی باشه؟ آی پی ورژن 6 آی پی ورژن 4 باشه. که اینی میرم شما کامیونیکیشنش توسط جیاری کرده میتونید.
دیگه در کانفیگریشن جیاری دوستا ما گفته ادیشنال هاردویر ضرورت نداریم، فقط ضرورت است که یک لینک از OSP داشته باشیم. کن بینن دونمو اینترفیسی که ما از اینترنت اکسس داریم، دونمو اینترفیس میتونیم جیاری خود چی بکنیم، ستاپ بکنیم. با کدام لینک اضافه هم ضرورت نیست. در ضمن امپلیمنتیشنشون بسیار سمپل است، فقط یک 3 کماند است، 4 کماند. دیگه کاست افکتیو، یعنی هیچ کدام پول مصرف بالای ما نمیاد که ما توسط جیاری بتونیم اگه جیاری استاپ بکنیم بریم یک پول اضافه با اسپی بدیم، هیچ پول ضرورت نداره. و راوتینگ پروتکل و راوتینگ تا مربوطه ما شما میشه و ما میتونیم که فقط یک ریموت برانچ با هیدکوارتر توسط چی بکنیم ارتباط بدیم. بس در جیاری کانفیگریشن دوستا چند استپ است که من اینجا براتون وی پی ان باز کنم. چند استپ است خود داره دوستا. در این قسمت مثلا ما اینجا یک هیدکوارتر داریم. خب متوجه باشین، یعنی سناریو ما استفاده میکنم در این قسمت. ما در این قسمت یک هیدکوارتر در این قسمت داریم، آرتیار 1 است و یکی هم ریموت برانچ داریم که آرتیار چند است؟ آرتیار 7 است. دیگه اینی نتورک آی اس پی است. دیگه نتورک چی است؟ نتورک آی اس پی است. این ستاپ آی اس پی است که آی اس پی در نتورک خود به طور مثال ای جی پی استفاده کرده. او ای جی پی استفاده کرده، بالاخره اینی پابلیک آدرسی که به ما داده توسط اونمو راوتینگ پروتکلی که خودش داره با اینی راوتینگ پروتکلی طرف او را چی میده؟ ارتباط میده. اینی پابلیک با این پابلیک باید ارتباط بده. این باید OSP با ما استاپ بکنه، چون ما پابلیک آی پی ازو گرفتیم. نه پابلیک آی پی ما باید راوتیبل و باشه دیگه هر طرف بره. بس اینی سگمنت OSP است. ما یک ورچوال یک چیز جور کردیم که شما بفهمین اینی مشخص مربوط OSP میشه، مربوط نمیشه. ما فقط دوستا اینجا برای راوترهای خود رفتیم آی پی دادیم، بر راوترهای آی پی دادیم که آی پی های پابلیکش باید کامیونیکیشن بکنه و در این راوترهای OSP ای جی پی استفاده شده که بحث هم شما خواندید. بله با هم دیگه ارتباط داشته باشن. مثلا آرتیار اولم است، اینجا در آرتیار اول میرم، من این بند نشته میکنم، پنگ میکنم آرتیار چندمه؟ آرتیار هفتمه. که اینی آرتیار چندم است؟ آرتیار هفتم است. یعنی بند نشته میکنین شو آی پی به طور مثال اینترفیس بریف و در ضمن میگین اکسکلود ان اساین. فقط پورت 1 تا آی پی نشان بده، اینترنت سریالش است که 111.0.0 چند است؟ 2 است. این پابلیکش است. بله در این راوتر میگیم پن کو 100 چنده؟ 110 داد چند بود؟ داد 0.0 داد؟ یک بود یا دو؟ دو است انتر میکنیم. پنگ کرد؟ پابلیک پنگ داره. متوجه هستیم؟ پابلیک باید چبال باشه. فکر کو کی کابل هستی امریکا است. از کابل امریکا رو دیگه پنگ میکنی، پابلیک شد دیگه. چی ده؟ پرایوت نه دیگه. پرایوت پنگ کردن نمیتونه. اگر ما پرایوت شو پنگ کنم چون لند سگمنت از یام کس آی پی پرایوت داره 192 کل چیز ستاپ است. اگر ما بخوایم بگیم پنگ کو 192 168 دو چنده؟ دو یکه. اند چه بال میگه ما با اکسس ندارم. این خب پکیج راون میکنه به طرف OSP دراپش میکنه چون پیش OSP نیست. متوجه هستین؟ 192 پیش OSP نیست. ما تنلینک میکنیم باز 192 را تنل ما چی میکنه؟ پوتش کرد باز نمیکنه. خب بله پاس پابلیک میشه. حالا ما چی میکنیم؟ کار ما چی است دوستان؟ در راوتر یک راوتر هفت خود ما تمام کانفیگریشنی که برای یک نورمال راوتر ضرورت است صورت گرفته. مثلا دیفولت راوت شورن اینجا براتون نشان میده. مثلا دیفولت راوت است، ضرورت است 100% بخاطر لند سگمنت باید بگیرم. مثلا نت است، نت هم بخاطر عزیز که پرایوت آی پی آی ما یک لند سگمنت های خود چی کنن؟ پنگ بکنن. این حالا اینمی پی سی گک باید پی سی اول است. نه پی سی اول است باید آی پی پابلیک ریموت برانچ چی بکنن؟ پنگ بکنن. یعنی ما شما قدرت از این داشته باشیم که از این طریق لند این پابلیک پنگ بکنیم. خب از هر جایی باید اکسس شود، چی پرایوت باشه. خب باز پرایوت ما اینجا نت میشه، نه بیرون میره. پس بخاطر ما آی پی میتم چک میکنم که باید پنگ شود. اگر نشه باز وی پی ان کار نمیکنه. مثلا ما آی پی میتم، آی پیش میگم 192 168.1.100 است. 255.155.155.0 هم که تویش میشه. 190 میباشن سر ماسکش 168.1.1 هم که تویش است. حالا از این قسمت میگم چی کنه؟ پنگ باید بکنه. کی را باید پنگ بکنه؟ میگم پنگ کو پنگ کنه. میباشین 192 پرایوت نه اول پابلیک باید پنگ بکنه. باز ما پرایوت با پرایوت تنلینگ میکنیم، در غیر از پنگ نمیکنه. داد 0.0 چنده؟ میبخشین من 32 دادم. دو را باید پنگ کنه، اونا پنگ میکنه پابلیک. متوجه هستین؟ پابلیک اکسس داره اما پرایوت پنگ کرده باز
نمیتونم. مثلا من میگم پینکو 192 168 دات 2 دات چنده دات یک این میگه اند چه بالاست. متوجه هستین؟ میگه این اکسس ندارم. بو اینو میریم وی پی نه کار میکنیم که نمیس پرایوت چی شود پینگ شود آور از طریق آی اس پی. میره بشه که میره راوتر یک هفتم دیگه بیاین که چه کار کردیم درست دی قسمت راوتر اول متوجه باشین. در راوتر اول وان سگمنت لینک های لان هم آی پی داده شده، لینک وان هم آی پی داده شده. بس دیگه بعد از اون دیجا نت انیبل کردیم، دیفالت اوت انیبل کردیم، در کدام کار نشد. از آی پی پرایوت با پابلیک نت بکنه، دیفالت اوت به طرف آی اس پی فارواردش کنه، آی اس پی باز پابلیک پیش است، پابلیک کار کانکشن میده. در راوتر هفتم سیم پروسس هم کار شده دوستا شورن. دی قسمت متوجه باشین لان سگمنت آی پی دادیم و ایام وان پورت آی پی دادیم، نت هم انیبل شده. دیگه نت هم است و در ضمن دیفالت راوت هم است. بس فاینالی در راوترهای وسط ای جی آر پی آی پی پابلیک کلش داره. بله دیگه کدام کار نشده. الان ما میریم جیاری خدا ایمپلمنت میکنیم. در کانفیگریشن جیاری اول در هدکوارتر گفته چی انیبل کنین، یک انترفیس تنل ایمپلمنت کنین. چی کریت کنین؟ انترفیس تنل. و انترفیس تنل انترفیس ورچوال است دیگه. انترفیس ورچوال چی میتین؟ آی پی میتین. این آی پی اپشنال است خاص هر آی پی که دادی. این می آی پی را که در ورچوال در انترفیس ورچوال تنل یک راوتر اولت میدی، در راوتر هفتم باید اونمو سابنت بدی، سابنت چنج نکنی. باز تنل سورس اون پورتی را میدی که پورت 1 است. تنل دستنیشن آی پی پابلیک او سایت تا میدی، سایتی که در ریموت برانچ طرف است و تنل مودم جیاری میگیره، جیاری آی پی گرفتیم. صحیح است؟ اینو میکومنده که اینجا انجام اما کار است. پس میریم در راوتر 1 هدکوارتر است، یک انترفیس تنل جور میکنی. انترفیس تنل چند میگیری؟ انترفیس تنل هر نمبری که دادی دا میگیری، یا اپشنال است، ضرورت نیست. بعد از اون آی پی آدرس برش میدی. متوجه هستین؟ آی پی آدرس 172 و تا مثال 172 16 صفر چند میگیری؟ نه چیزی که دادی فقط دو ساید یک چیز باید باشن. مثلا دایر آی پی میدی 255 155 دات 0 دات 0 مشکل نداره. باز نشته میکنی که تنل سورس تنل سورس کدام چی است؟ تنل سورس میفهمی که اینی آی سیریال پورت است، سیریال پورت است. در راوتر یک هستیم. بله میگه که تنل سورس مثلا سیریال چند است؟ 2 0 است. یعنی تنل کریت میکنی، میگه ما از این انترفیس 1 استفاده کو تنل کریت کو کی ورچوال نتورک شود. از انترفیس آی اس پی چی کو استفاده کو، اینجا تنل دو کریت کو، تونل بزن با طرف کی؟ با طرف 1 سگمنت. متوجه هستین؟ تنل سورس. باز میگه این تنل سورس که از اینجا ما انکپسولیشن تنل کدام ایره با کی باز ببرم، دستنیشن هم کی باشه. الان دستنیشن رو طرف میتین. تنل دستنیشن کی است؟ تنل دستنیشن 110 دات 0 دات 0 دات چند میشه؟ دات 2. این آی پی پابلیکت میشه. که آی پی پابلیک راوتر یک چی میداره؟ پینگ میکنه، باید پینگ هم بکنه، انتر میکنه. و تنل مود چی استفاده میکنین؟ جیاری آی پی. تنلینگ چی شد؟ استیت اپ. در راوتر هفتم میرین تنلینگ فعال میکنه. کانفیگریشن ترمینال داخل انترفیس تنل چند میشین؟ ایره 20 میتون. ضرورت نیست، هیچ مشکل نیست. بله آی پی آدرس باید مچ بکنه. آی پی آدرس 172 16 0 رو 10 داده بودیم، ایره 11 میتون. نه؟ بله 155 155 16 بود، ایام باید 16 باشه. متوجه هستین؟ و تنل سورس زی بازم سریالش میشه. سریال دو چند است؟ سریال 20 و تنل دستنیشن کی میشه؟ اون سایت پابلیک آی پی راوتر 1 پابلیک آی پی راوتر 1 120 دا 0 دا 0 دا چند است؟ دا 2 است. و تنل مودم چی میشه؟ جیاری آی پی. متوجه شدین؟ حالا کدام چیز دیگه نیست تنل ما جور شد. اینا رو پینگ نمیکنه. چرا پینگ نمیکنه؟ اینا رو راوتینگ باید شود. متوجه هستین؟ این خب دیگه ریموت برانچ بود. خب دیفالت اوت نت هم کردیم، حالا میریم راوتینگ هم کار میکنیم. اینا ما گفتیم که ایران باید بکنیم، دیفالت اوت هم بزنین و نت هم پال بکنیم. ایران کار شده. پس میریم یک راوتینگ کار میکنیم. چرا راوتینگ کار میکنین؟ دلیل در کجاست که راوتینگ کار میکنین؟ چون دوستا خود متوجه باشین اینجا ما خو یک تنل کریت کردم. نه اینی آی پی تنلم، اینی آی پی وانه متوجه هستین راوت باید بکنه از طریق اینمی تنلینگ. اینجا یک تنل کریت شده، آورزی یک تنل کریت شده. اینا شما راوتینگ فعال میکنین که اینمی نتورک پرایوت تو از طریق می تنل انترفیس چی شوه به این سایت رفته بتونه، در غیر از او پینگ کرده نمیتونیش. نتورک های پرایوت اکسچنج شوه بین نتورک پرایوت میبره با پابلیک.
او را میشه کریت کردی با و هیچ فرق نه، فقط من میگم اینجا راوتینگ فال شود. سازی شما نه در راوتر هیچ راوتینگ پروتکل رن نیست، در راوتر یک هیچ پروتکل نیست. اینجا شما چکش بکنید، اینجا چکش میکنیم سعی کنید میگین دو شو آی پی پروتکل هیچ نداره. ما حالا میگم پروتکل باید استفاده شود بین راوتر 1 و راوتر 7 بین تنل انترفیس هایش، چون داخل تنل انترفیس باید راوت اکسچنج شود که پرایوت آی پی از این راوتر 1 با پرایوت آی پی راوتر 2 باید توسط راوتینگ پروتکل خود اکسچنج بکنن. توجه هستین؟ بله از هر کدامش که استفاده کردی زیادتر رپ استفاده کنین ساعت تر است. نشته میکنین که راوتر چی میگیرین؟ راوتر رپ در راوتر 7 فقط نتورک تنل 192.16.0.0 و نتورک پرایوت 192.168.2.0 بس وان سگمنت نمیدی تو، فقط آل راوتینگ بین تنل انترفیست و لند سگمنتت کریت میکنی که لند با لند توسط تنل چی شود؟ اکسچنج شود ترافیکش. بس من در راوتر اولتان، در راوتر اول هم میگین راوتر چی؟ راوتر رپ و نتورک چند است؟ 172.16.0 نتورک 192.168.1.0 نو تو سامری ورژن 2 این کماند رپ است که رو باید کار بکنیم. نو تو سامری ورژن چند؟ ورژن 2 end to end شو آی پی سیکنند پیش از شو آی پی راوت میگفتین این راوت نشان نمیداد. حالا شو آی پی راوت بگین رای به تنل نشان میده سایت دیگرم میگه رپ آورد کی آورد؟ رپ میگه اف 2 هستم یک آورده. متوجه هستین؟ حالا از این برو ایرا پینگ اون پینگ دیدی پیشتر پینگ نکرد، نه پرایوت اکس نگرفت. حالا که تنل کریت شد راوت 2 پیشش آمد، راوت 2 پیش 1 است، پیش راوتر 1 آمد و از ارتباط گرفته میتونه. شو آی پی چی میگین؟ شو آی پی راوت 2 را رپ آورده، رپ 192.168.2 را چی کرده؟ میگه برای ما آورده. از طریق کی؟ از طریق تنل انترفیس. میبینین اینجا میگه تنل کدام تنل؟ از طریق تنل 10 میگه آوردیم. توجه هستین؟ این ترافیک ما آل وان سگمنت چی میشه؟ از طریق چی؟ از طریق تنل انترفیس. دیگه هم این توپولوژی رو با شما در خانم کار میکنید. موضوع چی شد؟ جیاری.